شرف قمر چیست و آیا میدونید که یکی از مهمترین شرف قمرهای امسال در پیش روی ما هست؟ با من در ادامه همراه باشید تا در مورد این شرف قمر بسیار بسیار مهم براتون صحبت بکنم و عملی رو که اصطلاحاً می شود در همه شرف قمرها انجام داد و علل خصوص این شرف قمر برای شما این عمل رو توضیح بدم. پس با من اصطلاحاً پای کار و بسیار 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 حواس جمع تا انتهای کلیپ به دقت همراه باشید. با نام و یاد دادار پایدار و با درود و عرض ادب به پیشگاه شما گرامیان همراهان کانال، امیدوارم در هر کجایی که هستید به دور از مریضی و کژی و کاستی باشید، همواره تندرست باشید در هر کجایی از جهان، چه در کنار خانواده چه دور از خانواده. یک مطلب رو بارهای بار تکرار کردم و اون هم این است که اگر میخواد نور خداوند و برکت در زندگیتون باشه، به بزرگترها و به پدر مادرتون خدمت بکن. خیلی سریع و بدون هیچ معطلی میخوام در مورد شرف قمر صحبت بکنم. گرچه در مورد شرف قمر قبلا برنامه ساختم، منتها شرف قمری در پیش رو داریم که این شرف قمر میشود گفت یکی از شرف قمرهای بسیار بسیار مهم هست. حالا علتشو به شما میگم، فقط از شما به جد استدعا دارم که 2-3 مطلب در برنامه است. این 2-3 مطلب رو اگر میخواید این برنامه رو الان نگاه بکنید تا انتها به یاد داشته باشید و برنامه رو رد نکنید، به دقت برنامه رو تا انتها جز به جز پیگیری بکنید، چون واقعا این برنامه ها در هر کجایی پیدا نمیشه. آموزش هایی که هست ما به این آموزش ها زحمت کشیدیم و در اختیار شما قرار میدیم. خب دوستان، همونجور که در بحث نجومی میدونید و من مقداری از این بحث نجوم رو در بسته آموزش مقدماتی به اصطلاح در موردش توضیح دادم. البته دوستان بسته شد، من همینجا یه چیز رو بهتون بگم. آخر برنامه در مورد بسته راه میانبر یک مطلب بسیار بسیار مهم هست که حتما باید این رو بدونید و عزیزانی که پیش خرید کردن یا قصد خرید دارن تا انتها با من همراهی بکنن. در اون بسته مقدار در مورد نجوم صحبت کردم. هر قمری و هر کوکبی، یعنی ببخشید هر کوکبی و هر اصطلاحاً سیاره‌ای که حالا ما بهش میگیم کواکب و خود قمر، اینها در یک زمانی در اوج سعدیت هستند، یعنی در اوج قدرت هستند، در اوج نورانیت هستند و اینها در اون زمان به اصطلاح می شود گفت که قدرتمندترین حالتشون در شرفشون هست. حالا هر کدوم از اینها در زمانهای خاصی در شرف هستند. مثلا شرف شمس که یکی از مهمترین و روالترین شرف هایی است که همه مردم درش حالا اتفاق نظر دارن و میدونن و اون رو شنیدن، در مابین حالا به روز مثلا 18 17 تا 22 سوم برج حمل یا فروردین هست. یکی از شرف‌های بسیار بسیار تأثیرگذار، حتی از شرف شمس تأثیرگذارتر، یعنی این اصطلاحاً تأکیدیه، نسبت به شرف شمس تأثیرگذارتر. چرا؟ چون قمر نزدیکترین کوکب هست به ماست و ضمناً تأثیرگذارترین. حالا در مورد نجوم من نمیخوام اینجا زیاد بحث بکنم چون اصلا بحثش نیست. حالا در بسته های بعدی در مورد نجوم بحث های اصطلاحاً خصوصی تر خواهیم کرد که عزیزان حالا بعداً که اون بسته ها رو انشاءالله ضبط کردیم در خدمتشون قرار خواهیم داد. صحبت بنده این هست که این شرفی که ما در پیش رو داریم بسیار بسیار مهمه. علتش چه هست؟ علتش این هست که ما 2 حکایت رو در پیش رو داریم. یک این هست که خورشید یا به اصطلاح می شود گفت که شمس در پیش رو و در برج سرطان هست. خب میدونید برج سرطان یک برج آبی است
یک برج آبی است و چون برج آبی هست خود قمر هم طبعش چون سرد و تر هست، میگن مجازن قمر طبعش آبه و به دلیل اینکه به اصطلاح سرطان معمولاً به قمر به اصطلاح برج خود قمر هست، در این برج هم شمس و هم قمر به همدیگه میرسن. یعنی برج اصطلاحاً مهمانی سرطان و منسوب به قمره، شمس هم اومده مهمانی قمر و ضمناً جفت اینها در یک برج آبی هستن و ضمناً خود قمر هم طبعش مجازاً تر هست. پس این همه اینها باعث میشه یک شرف قمر بسیار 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 مهم رو ما در پیش رو داشته باشیم و در این ماه داشته باشیم. این هست که شما عزیزان میبایست این برج رو بسیار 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 مهم بشمارید و اعمالی که میگم رو انجام بدید. البته که عزیزان این عمل در هر برجی، یعنی در هر برجی که شرف قمر باشد جایز است، میتونید انجام بدید. منتها به دلیل اینکه این برج همونجور که عرض کردم چند تا حکایت بسیار بسیار نادر در کنار هم هست، باعث میشه که بسیار بسیار مهم باشه. ضمناً این رو هم باید بدونید که قمر در هر یک ماه در شرفش هست، یعنی هر یک ماه میره توی شرف، برعکس بقیه کواکب. خب قبل از این که بریم سراغ ادامه برنامه و اون اعمال مخصوص، برای اینکه به اصطلاح به ما هم یک انرژی داده باشید و حال ما رو هم خوب کرده باشید و واقعا ما بدونیم که زحماتمون در چشم شما عزیزان بدون نتیجه نیست، زحمت بکشید، هم حمایت ما هم به الگوریتم یوتیوب این سیگنال رو بدید که این کانال ارزش اون رو داره که به دیگران هم پیشنهاد داده بشه. 2 یا چند کامنت انگلیسی برای ما بگذارید، سپاسگزار میشم از زحمتی که برای ما میکشید. و بعد هم گزینه عزیزان لایک رو حتما بزنید عزیزان، این گزینه بسیار بسیار مهمه، هم کامنت هم لایک. عزیزانی هم که سابسکرایب نکردن خوشحال میشیم که عضو کانال ما بشن و حتما این زنگوله کانال رو عزیزان بعد از عضو شدن سابسکرایب کردن بزنید و بگذارید روی همه یا آل. زحمت بکشید عزیزان و دوستان گرانقدر برای اینکه این عمل رو دیگر عزیزان هم بتونن بهره مند بشن، حتما یادتون نره برای دیگران هم شیر بکنید. عزیزانی هم در خارج هستن میتونن کانال رو حمایت بکنن از طریق گزینه سوپر تانکس، میتونن ما رو حمایت بفرمایید، هر چند اندک کمک بسیار بزرگی خواهند کرد. خب بریم به سراغ عمل عزیزان. این عمل 7 روز زمان میبرد، یعنی شما از زمانی که شرف بخواد شروع بشه، حالا من زمانش رو به اصطلاح در کانال اعلان میکنم، شما میتونید از طریق به اصطلاح دفترچه های نجومی هم مثل دفترچه نجوم منجم باشی شرف قمرها رو متوجه بشید. شما میتوانید این 7 روز رو حالا از زمان خود شرف قمر یا از زمان 24 ساعت قبل شروع کنید. منتها عزیزان باید حتما یادشون باشه بانوان گرامی در اون زمان به اصطلاح طبیعی ماهانشون نباید باشن. خب پس این رو کامل متوجه شدید که در اون زمان خانم ها و بانوان نباید در اون ایام باشن. حتما برای این عمل عزیزان یادتون باشه که زمانی که میخواید عمل رو شروع بکنید پرهیز یا حیوانی یا جمالی داشته باشید. برای اینکه پرهیز حیوانی یا جمالی بدونید چه هست، در کانال یک برنامه بنده دارم که مضمونش این هست: انواع پرهیزات در چله نشینی. اون برنامه رو برید نگاه بکنید، در اونجا کامل مشخص است که انواع پرهیزات چه هست. من دیگه توضیح بیش از حد نمیدم. بسیار خوب عزیزان، زمانی که عمل رو میخواد شروع بکنید باید حتما لباس سرهمی داشته باشید، یعنی سرهمی سپید. خانم ها میتونن
از سرهمی سپیدشون استفاده بکنن و حالا میتونید در زیر یک پنجره‌ای که ماه رو میبینید این کار رو انجام بدید، یا نه میتونید برید در حیاط این کار رو انجام بدید اگه حیاط دارید، یا بالا پشت بوم انجام بدید جایی که ماه رو میبینید. و اگر سرتون لخت باشه خیلی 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 موثرتر هست، یعنی از خود قمر دارید انرژی میگیرید. این رو یادتون نره. خب عمل به چه صورت هست؟ عمل رو من بهتون میگم و عرض کردم شما میتونید در یک پنجره‌ای که ماه رو میبینید همین کار رو انجام بدید، در یک اتاقی، هیچ مهم نیست. فقط یادتون باشه همیشه برای عملهای این چنین و بقیه عملها حتما اسراف و تحسین رو انجام بدید عزیزان، و بسیار بسیار از این بحث خودتون رو ایمن بکنید. بسیار خوب. پاکسازی، اون کسانی باید این عمل رو انجام بدن که عزیزان پاکسازی ها رو انجام داده باشند. من بارها گفتم مثل پاکسازی چسبک، مثل پاکسازی انصراف از ماهواره که دیگه مشکل این چنینی در کارشون نباشه که خدای نکرده کارهاشون به هم بریزه. بسیار خوب. شما حالا عرض کردم اگر در اتاق باشی یا در حیاط این گونه عمل رو شروع میکنید. اول اسراف رو میخونید، بعد تحسین رو میخونید. خواستید اطراف خودتون مندل بکشید بهتر، نخواستید مشکلی نداره. در همون جایی که نشستید ابتدا شروع میکنید به 2 رکعت نماز. این رکعت نمازتون رو من بهتون میگم چه هست، هر شب همینش فرقی نمیکنه. 2 رکعت نمازتون، این رو هم ضمناً بگم عزیزان، صبح قبل از شروع عمل حتما و حتما غسل و نیت رو باید انجام داده باشید. 2 رکعت نمازتون در رکعت اول بعد از حمدتون باید 7 مرتبه سوره و شمس بخوانید. در رکعت دومتون که میخواید بخونید بعد از حمدتون عزیزان 1 مرتبه سوره قمر رو میخونید که در قرآن موجوده. پس 7 مرتبه بعد از در رکعت اول و شمس و 1 مرتبه هم سوره قمر. خب وقتی این رو خوندید عزیزان بهتر هست در زندگیتون هرچه نقره دارید، نقره انگشتری نقره دارید، اون عزیزانی که شرف قمر براشون بنده درست کردم میتونه شرف قمرشون رو در دستشون بکنن، یا یه گردنبند شرف قمر دارن در گردنشون بکنن، خیلی خیلی بهتر هست. اونم که ندارن اشکالی نداره عزیزان، ولی نقره همراه داشته باشید. حتی اگر زمانی که میخواد بخور بکنید یک مجمره نقره یا یک سینی نقره داشته باشید خیلی بهتر هست که اون جای بخور رو اینجا بگذارید و داخلش زغال بریزید و به اصطلاح جلوی روتون بگذارید در سمت راست جلوتون. بعد اینکه این عمل رو نماز رو خوندید قرآن رو باز میکنید. سوره یاسین، سوره یاسین رو که باز کردید عزیزان شروع میکنید به خوندن. در هر مبین که رسیدید شروع میکنید به خواندن سوره و شمس. 7 مرتبه سوره و شمس رو میخوانید. بعد اینکه 7 مرتبه سوره و شمس رو خوندید دوباره مبین رو ادامه میدید تا آخر سوره یاسین. آخر سوره یاسین که رسیدید عزیزان، من این رو یادم نره بهتون بگم، یک ظرف آب به اضافه حالا 7 یا 9 قطره گلاب هم همراهتون داشته باشید، جلو روتون بگذارید. این رو یادتون نره، من اول کار میگفتم یادم رفت. اینها رو که خوندید داخل این آب میدمید. بعد از انتهای سوره یاسین 3 مرتبه سوره قمر رو میخونید، دوباره در این آب میدمید. وقتی 3 مرتبه سوره قمر رو خوندید میاد این دعا رو میخونید: اللهم یا رب العرش العظیم، یا رب الملائکة المقربین، به حق قمر منور نورانی، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اجبنا و اغثنا وارحمنا و اعز فی عیون کل مخلوق به حق
انما امره اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون. این رو 3 مرتبه دستاتون رو بالا میگیرید و به قمر نگاه میکنید و شروع میکنید به خواندن. 3 بار که خوندید، هر یک باری که خوندید به کف دستاتون میدمید، نگاهتون رو به سمت قمر میکنید و کف دستاتون رو از رو پیشونیتون میکشید تا روی سینتون، دوباره بار دوم، دوباره بار سوم. عزیزان دوستان، در انتها قبل از اینکه عمل رو تمام بکنید یادتون نره سر به سجده بگذارید و بعد از اینکه سرتون رو به سجده گذاشتید این ذکری که میگم رو باید بگید: یا رب شمس والقمر، یا رب الملائکة المقربین، ایاک نعبد و ایاک نستعین. این رو هم 21 مرتبه میگید. خب حالا در این ایامی که هست و دارید این اصطلاحاً عمل رو این چند شب انجام میدید، بهتر این هست که شما هر شب با این آب غسل بکنید. اگر نتونستید اشکال نداره، شب اول و شب هفتم حتما غسل بکنید. فقط یادتون نره، من همیشه گفتم زمانی که میخواد غسل بکنید یه مقدار آب به اون آب اضافه میکنید و در زیر پاتون یک لگن میذارید. موقع غسل دارید میکنید اون آب داخل چاه فاضلاب نره، بعد اون آبی که زیر پاتون جمع شد رو میبرید میریزید زیر درخت یا در یک گلدان، چیزی که زیر پاد و فاضلاب اینها نره. اون شب موقع خواب، یعنی هر شب از این آب مقداری میخورید، مقداری به صورت میزنید و فردا صبح قبل از این که صورتتون رو از خواب بیدار شدید با کسی حرف بزنید و دست صورتتون رو با آب دیگه بشورید، از اون آب به صورتتون بزنید و یادتون نره که نیت حتما بکنید. این عزیزان و ضمناً برای غسل هم من بگم، نیت غسل هم غسل باطل از سحر و غسل گشایش انجام میدهم. قربتن الله، تموم شد رفت. این عمل بسیار بسیار قدرتمنده عزیزان. اگر مریضی داشته باشید، اگر هر چیزی داشته باشید، نظر قمر بر روی شماست. به قدرت خداوند متعال بسیار بسیار کارگشاست در عزت، در حتی کسانی که مشکل احساسی دارن، مشکل عاطفی دارن، مشکل رزق و برکت دارن، از این عمل استفاده بکنید. و یادتون نره اگر هم خواستید عمل رو انصراف بدید، 7 مرتبه سوره توحید میخونید، 1 بار سوره قمر رو میخونید و 7 بار میگید انصرف و انصرف و انصرف و انصرف، 7 بار تکرار میکنید. بعد هم میگید از این عمل انصراف دادم. اگر به واسطه این عمل چیزی وارد زندگی من شد یا بند اتصالی بین من و عالم دیگه برقرار شد، این بند اتصال پاره بشه و اونها به زندگی خودشون برگردن، به مکان خودشون برگردن و بندم به زندگی خودم برمیگردم. بارک الله فیکم و علیکم. عزیزان عمل رو به شدت اصطلاحاً قدر بدونید و میتونید هم بفرستید برای اون عزیزانی که نیازمند این عمل هستن. انشالله از این عمل هرچی این تعداد بیشتر باشه، انشالله اون بازخورد عمل برای همه بیشتر میشه. ضمناً عزیزان بالاخره کار بسته راه میانبر تمام شد. عزیزانی که بسته رو پیش خرید کردن و یا بسته رو میخوان، همین از ساعه که دارن این رو برنامه رو میبینن تا قبل از ساعت 12 به 12:30 شب اگر پولی پرداخت کردن فیشیشون رو بگذارن. اگر نه میتونن درخواست بنویسن به آیدی که گذاشته میشه، آیدی ادمین در کانال تلگرام، که به اصطلاح براشون کار انجام بشه و لینک دسترسی بهشون داده بشه. اگر از ساعت 12:30 به بعد شد، فردا میتونن از 12 ظهر به بعد این کار رو انجام بدن که انشالله بسته برای عزیزان در دسترس قرار بگیره. پوزش میخوام که این چند روز دوباره نتونستم در خدمت شما باشم. انشالله از فردا دیگه حتما در خدمت عزیزان خواهم بود. دعا بکنید بنده رو تا برنامه دیگه و آموزش دیگه. دادار پایدار یار و یاور شما گرامیان.